با سلام. امروز قرار یک ویدیو تست تو یوتیوب درست کنم و تصمیم گرفتم که این ویدیو تست در مورد معرفی VBA باشه، معرفی ماکرو نویسی و فانکشن نویسی تو اکسل. تاکید میکنم معرفی VBA، قرار نیست آموزش مقدماتی رو تو این ویدیو بدم. خب ما به صورت عادی کارهایی که تو اکسل انجام میدیم خیلیاش به وسیله فانکشن خود اکسل انجام میشه، با وسیله فانکشن و امکاناتی که تو اکسل تو این تبایی که میبینید هست. ولی بعضی وقتا یک فانکشنالیتی های احتیاج داریم که تو خود اکسل نیست و ما احتیاج داریم اون فانکشنالیتی ها رو خودمون بهش اضافه کنیم، چون که اون فانکشنالیتی ها تو کار روزمرهمون خیلی مورد استفاده ممکنه قرار بگیره. یکی از فانکشنالیتی هایی که ممکن استفاده قرار بگیره اینه که اگر ما یک رنج داشته باشیم که با هم ادغام شده باشن به صورت مرج، من میخوام یه فانکشن داشته باشم که مقدار اون ولیو رنج، اون ولیو کلی اون رنج رو به من بده. یعنی مثلا اگر این دو تا سل توشون یک تعریف شده، به هم بده برای هر کدوم از اینا به هم بده یک اگر فانکشن رو اجرا کردم و به همین ترتیب اینا بشن 2، اینا بشن 45، تو بشن 7، اینم بشه 9. خب پس باید چه کار کنم؟ اینو باید خودم میخوام بنویسمش اینو. خب حالا ما بخوایم یه فانکشن تعریف کنیم، خودمون بخوایم تعریف کنیم، باید بریم از دیولپر ویژوال بیسیک رو فراخوانی کنیم، بریم تو محیط ویژوال بیسیک بریم فانکشن نویسی کنیم. ولی حالت عادی چنین تبی اینجا وجود نداره، به خاطر همین باید بریم توی فایل، آپشنز، بریم تو کاستماایز ریبان و دیولپر تیکش رو بزنیم که برامون فعال بشه. خب حالا من میرم تو ویژوال بیسیک، میرم تو ورک بوک خودم رو انتخاب میکنم، اینسرت ماژول میزنم. الان من میتونم توش بیام هر ماکرو یا هر فانکشن که خواستم تعریف کنم. الان میام یه فانکشن تعریف میکنم، فانکشن اسمشو میذارم get merge cell value، get merge value، merge cell value. ورودیش اسمشو میذارم cell as range، خروجیشم از variant هر شکلی رو میتونه به خودش پوشش بده. این چه پیغامی داره میده؟ get cell as range فانکشن. الان فانکشنمون سراتش درست شد. حالا میام بدنش رو تعریف میکنیم. خب اون قسمتی که مرج شده رو ما میخوایم بیام انتخاب کنیم، میخوایم بیام از تو این رنج برداریم. رنج یعنی ورودیشه. خب میایم تعریف میکنیم دیم مرج رنج. از رنج خب
میایم یه بلاک ارور هندلینگ تعریف میکنیم. این بلاک کارش اینه که چیزی که توش تعریف میشه اگر منجر به ارور بشه برنامه رو متوقف نکنه و به برنامه به کار خودش ادامه بده بعد از اون. خب آن error next. خب حالا این مرجنجی که تعریف کردیم رو میایم مقدار دهی میکنیم set. خب میگیم که اگر این مرجنجی که تعریف کردیم اینجا ممکنه که یه سل به همون بده و کاربر بده، ممکنه یه بازه مرج شده به همون بده، ممکنه یه دونه سل خالی به همون بده. اگر این خط به درستی اجرا بشه و یک بازه مرج شده به همون بده باید به همون مقدار گوشه سمت چپ بالاشو به همون بده. چطور؟ نگاه کنید الان من اینو انتخاب کردم، خود به خود 3 تا سل انتخاب شده ولی اکسل اینو به عنوان A5 میشناسه، اینو به عنوان A8 میشناسه. اگر من بدم این مساوی A5 به همون مقدارش رو میده. اگر بگم این مساوی A6 به همون 0 میده. خب پس یعنی بقیه سلایی که داخل این هستن درسته که مرج شدن با این ولی بقیهشون عدد ندارن، عددشون 0. اصلش A5 به عنوان A5 اینو میشناسه. خب اگر مثلا من بیام اینجا بدم 89 و این کل اینو انتخاب کنم و با هم اینو مرجش کنم، کل اینو نکنید به عنوان I5 میشناسه، I5. پس اگر من بدم که این مساوی مثلا K7 مقدارش 0 با اینکه K7 داخل این اریا هست، خب پس هر سلی که انتخاب کردم، هر مرج اریا که انتخاب کردم باید بیاد گوشه سمت راست بالاشو بده. پس میشه اولیش از این بر و اولیش از اون بر باید به من بده. خب پس الان من می‌نویسم میگم که if merge range not merge range is not nothing then else and if. من معمولا هر بلاکی که باش سر کار دارم سراتاشو میام میسازم بعد داخلشون مقدار دهی میکنم، اینجوری دیگه کار خیلی راحت تره دیگه، چیز جا نمیافته، آدمی داشت نمیره. خب الان این میام خروجی فانکشن رو تعریف میکنم. پس من اسم فانکشن رو اینجا میدم، میگم که مساوی merge range dot cells یک value. البته اگه value رو ننویسیم دیفالتش پراپرتی value رو بهمون میده ولی خب ما می نویسیم به خاطر که استانداردش اینجوری. خب این در صورتی که این یک رنج چیز باشه،
مرج شده باشه. اگر فقط اینو تکسل باشه که دیگه این خروجیش میشه خیلی راحت مساوی با همین سل دات ولیو امراتی. خب الان من اینو سیوش میکنم. حالا برم ببینم که فانکشن من که اسمش get merge cell value بود، ببینم که الان اضافه شده به لیست فانکشن های اکسل. یک، حالا اینو تا پایین میکشیم نکنید، این واسه همشون اجرا شده و در همه مقدار به همون میده. خب دیگه الان فانکشن ما الان ساخته شد، بریم آپلود کنیم ببینیم چی میشه.